سال 1961 استنلی میلگرام روانشناس آمریکایی با انجام یه آزمایش عجیب مردم دنیا رو شوکه کرد. طوری که میگفتن پایه‌های روانشناسی قرن 20 با این آزمایش فرو ریخته، چون نشونمون داد که چقدر کم در مورد خودمون میدونیم. اما داستان چی بود؟ سال قبلش یعنی 1960 سرویس اطلاعاتی اسرائیل موساد تونست آدولف آیشمن رو توی آرژانتین پیدا کنه. یکی از جنایتکارترین افسرهای آلمان نازی که میلیون‌ها یهودی رو فرستاده بود به اردوگاه‌های مرگ مثل آشویتز. خیلی ماهرانه دزدیدنش، بردن اورشلیم و دادگاهیش کردن و در نهایت دارش زدن و جسدش رو سوزوندن و خاکسترش هم ریختن توی دریا تا هیچ اثری ازش باقی نمونه. با این حال دادگاه‌های آیشمن و بقیه این نازی‌های جنایتکار یه چالش عمیق و بی‌سابقه ایجاد کرد. غیر از چند تا مورد استثنایی، تقریباً همشون معتقد بودن که هیچ گناهی مرتکب نشدن، فقط دستورات بالاسری‌ها رو اجرا کردن. این موضوع ذهن جامعه شناسا، سیاستمدارا و فیلسوفا رو حسابی درگیر کرد. همه دوست داشتن ببینن دقیقاً چی میشه که انسان برخلاف وجدانش از یه دستور جنایتکارانه اطاعت میکنه. افراد عادی هم میتونن قاتل یا شکنجهگر بشن یا اینکه حتما باید یه مشکل روانی چیزی داشته باشن. اینجا بود که استنلی میلگرام با آزمایش جالبش وارد صحنه شد. 3 شخصیت توی هر آزمایش شرکت داشتن. یه معلم، یه دانش آموز و یه آزمایشگر. دانش آموز و آزمایشگر در واقع همکارای خود استنلی میلگرام بودن، فقط داشتن نقش بازی می‌کردن. سوژه اصلی آزمایش معلما بودن که دونه دونه می اومدن، تست می‌شدن و میرفتن. آزمایشگر در حضور هر کدوم از این معلما دانش آموز رو میبرد توی اتاق بغلی، میبستش به یه صندلی و یه الکترود وصل میکرد به دستش. بهش میگفت هر بار که پاسخ اشتباه بدی یه شوک الکتریکی بهت وارد میشه. از 15 ولت شروع میکنیم و میریم تا 450 ولت. دانش آموز به دروغ میگفت من بیماری قلبی دارم، نکنه با این شوکام مشکلی برام پیش بیاد. آزمایشگرم میگفت نه، درد داره ولی آسیب دائمی نمیبینی. معلم از همه جا بیخبرم شاهد این گفتگوی ساختگی بود. بعدش اینا می نشستن توی اتاق کناری و فقط از طریق یه میکروفون و یه بلندگو با دانش آموز در ارتباط بودن. معلم یه لیستی از کلمات مختلف رو توی میکروفون برای دانش آموز میخوند تا اینا رو حفظ کنه. جفت‌هایی مثل روز زیبا، جعبه آبی، شکلات شیرین. بعد مثلا میگفت آبی و حالا دانش آموز باید کلمه جفتش یعنی جعبه رو اعلام میکرد. اگه درست جواب میداد که هیچی، بعدی رو ازش میپرسید. اما اگه اشتباه میگفت آزمایشگر به معلم دستور میداد اولین کلید شوک الکتریکی رو بزنه. هرچی تعداد اشتباهات بیشتر میشد ولتاژ قوی تری رو انتخاب میکرد، چون به معلما گفته شده بود هدف از این آزمایش اینه که ببینیم تنبیه کردن چه تأثیری داره روی حافظه و یادگیری، بهترش میکنه یا بدتر. در حالی که هدف اصلی که از معلم و پنهانش میکردن کلن یه چیز دیگه بود. میخواستن ببینن این معلم‌ها تا کجا حاضرن از آزمایشگر اطاعت کنن، تا کجا حاضرن این ولتاژ رو بالا ببرن و یکی دیگر رو شکنجه کنن. البته نکتهش اینجا بود که هیچ شوک واقعی به دانش آموز وارد نمیشد. فقط متناسب با کلیدی که معلم میزد این یه واکنش الکی نشون میداد. مثلا برای ولتاژهای پایین یه ناله ضعیف میکرد. برای 120 ولت داد میزد که هی این واقعا درد داره. توی 150 ولت میگفت منو از اینجا بیارید بیرون، قلبم داره اذیتم میکنه، من دیگه نمیخوام توی این آزمایش باشم. 315 ولت هم محکم میکوبید به دیوار و داد میزد و میگفت من دیگه جواب نمیدم. و از 330 ولت به بعد دیگه کلاً سکوت میکرد تا معلم فکر کنه بر اثر شوکای شدید بیهوش شده یا حتی مرده. اینم باید بگم که برای جلوگیری از هر شک و تردیدی آزمایشگر همون شروع کار یه الکترود دیگه به دست معلم وصل میکرد که واقعاً برق داشت. اینجوری فریبش میداد تا فکر کنه دانش آموزم شوکای واقعی میگیره. خب این شکل کلی آزمایش بود. قسمت جالبش تازه از اینجا شروع میشه. میلگرام و تیمش پیش بینی میکردن که بیشتر معلم‌ها توی محدوده بین 150 تا 180 ولت شروع میکنن به سرپیچی از دستور آزمایشگر. یعنی تقریبا از همون جایی که دانش آموز داد میزنه قلبم داره اذیتم میکنه. فکر میکردن خیلی از معلم‌ها اینجا دیگه منصرف میشن از ادامه دادن. ولی به شکل عجیبی دیدن همه معلم‌ها بدون استثنا تا 300 ولت جلو رفتن.
از اون بدتر فکر می‌کردن حد اکثر 3% معلم‌ها حاضر میشن تا تهش، یعنی ولتاژ خطرناک 450 ولت پیش برن. اونایی که اختلالات شخصیتی دارن یا حتی گرایشات سادیستی. معتقد بودن آدمای سالم وقتی اون صداهای وحشتناک دانش آموزو میشنون که داره عذاب میکشه، قاعدتاً باید آزمایش رو رها کنن و ادامه ندن. ولی بازم نتیجه نهایی خیلی بیشتر از 3% بود. 65% معلم‌ها تا 450 ولت جلو رفتن. باور کردنی نبود. این نتایج عجیب رو هر روانشناسی که میدید برگاش میریخت. چطور ممکنه 65% آدمای نرمال اینقدر راحت بتونن یکی دیگر رو شکنجه کنن؟ کلی تحقیق و بررسی در موردش انجام شد تا اینکه در نهایت میلگرام اعلام کرد همه اینا زیر سر 4 عامل مهمه. عامل اول، اقتدار مشروع. وقتی دستور از جایی میاد که مشروعیت یا اعتبار بالایی داره، آدما بیشتر ازش اطاعت میکنن. مثلا مکان انجام این آزمایش دانشگاه معروف ییل بود. داوطلبا وقتی میدیدن همچین دانشگاه معتبری پشت این موضوعه، با خودشون میگفتن که خب قطعاً به همه چیزش فکر شده، همه چیزو در نظر گرفتن. برای همین وقتی آزمایشگر بهشون میگفت ولتاژو ببر بالا، معمولاً نمی آوردن. میلگرام برای اینکه مطمئن بشه همین آزمایش رو داخل یه ساختمون معمولی تکرار کرد و اونجا به جای 65% 47% معلم‌ها تا ولتاژ نهایی پیش رفتن. اما غیر از مکان، اقتدار اون شخص آزمایشگر هم خیلی مهم بود. روپوش مخصوص با یه رفتار رسمی و اعتماد به نفس بالا باعث میشد این آدم خیلی موجه به نظر برسه و معلم‌ها راحت‌تر ازش اطاعت کنن. باز برای اینم میلگرام چند تا ورژن مختلف از آزمایش اجرا کرد تا مطمئن بشه. یکیش این بود که بعد از چند دقیقه آزمایشگر از اتاق میرفت بیرون، ولی از طریق تلفن با معلم در ارتباط بود. تلفنی بهش دستور میداد که ولتاژها رو افزایش بده. توی این حالت فقط 21% معلم‌ها تا 450 ولت جلو رفتن. بعضیا سرپیچی میکردن، بعضیا الکی وانمود میکردن که دارن به دانش آموز شوک میدن، بعضیا دیگه هم سعی میکردن یه جوری جواب درست رو به دانش آموز برسونن. بنابراین کم شدن حضور فیزیکی شخص مقتدر اون میزانی که ازش اطاعت میشه رو حسابی کاهش میده. حتی وقتایی که آزمایشگر تظاهر میکرد به اینکه حواسش جای دیگه است و نمیبینه، معلم‌ها با کلک‌های مختلفی از زیر افزایش ولتاژ در میرفتن. ورژن دومش اینجوری بود که آزمایشگر میرفت بیرون و یه نفر دیگه به جاش میومد. کسی که روپوش مخصوص نداشت، اون اعتماد به نفس و اقتدار نفر اصلی هم توی رفتارش دیده نمیشد. اینجا اطاعت کامل، یعنی پیشروی تا 450 ولت، کاهش پیدا کرد به فقط 20%. اقتدار این آزمایشگر جدید به اندازه‌ای نبود که معلم‌ها رو قانع کنه ولتاژ رو بالا ببرن. به نظرشون این یه آدم روانی بود که مجبورشون میکرد یکی دیگر رو شکنجه کنن. حتی وقتی که سعی میکرد خودش ولتاژ رو افزایش بده، بعضی از معلم‌ها مانع میشدن، هولش میدادن. در برابر اون آزمایشگر مقتدر اصلی هیچکی جرئت نداشت از این کارو بکنه. پس هم رفتار و هم ظاهر نقش خیلی مهمی دارن توی اطاعت از دستورات. لباسی که یه مقام بالاتر پوشیده میتونه تعیین کنه که دیگران ازش اطاعت کنن یا نه. حالا این ممکنه یه لباس دینی و مذهبی باشه یا روپوش آزمایشگاه یا هر چیز دیگه ای. ورژن سومش این بود که 2 آزمایشگر همزمان توی اتاق حضور داشتن. اینا جوری نقش بازی میکردن که انگار با همدیگه اختلاف نظر دارن. مثلا یکیشون به معلم میگفت ولتاژو ببر بالا، اون یکی مخالفت میکرد، میگفت نکن. توی این حالت نتیجه خیلی جالب شد. مقدار اطاعت معلمات تقریباً رسید به 0%. یعنی با همین دعوای ساده اقتدار هر دوشون کلاً فرو ریخت. دیگه هیچکی حاضر نشد تا ولتاژ نهایی پیش بره. بنابراین انسجام و یکپارچگی قدرت میشه گفت از هر چیز دیگه مهمتره. به خاطر همینه که نظامای دیکتاتوری تمام تلاششون رو میکنن تا اختلافات داخلیشون رو مخفی نگه دارن. پس عامل اولی که باعث میشه آدمای نرمال از دستورات جنایتکارانه اطاعت کنن،
اقتدار مشروع بود. عامل دوم انتقال مسئولیته. در طول این آزمایش‌ها معلم‌ها دائما یه سوال می‌پرسیدن. میگفتن اگه برای دانش آموز اتفاقی بیفته مسئولیتش با کیه؟ دچار اضطراب شدید می‌شدن، عرق می‌کردن، دستاشون می‌لرزید. ولی وقتی آزمایشگر میگفت مسئولیتش با منه و شما لطفاً ادامه بده، با همین جمله ساده انگار کلاً مشکل حل می‌شد. اون بار اخلاقی شکنجه میافتاد گردن مقام بالایی. حالا دیگه معلم خودشو گناهکار نمیدونست. گفت من مأمورم و معذور. میلگرام اسم این وضعیت رو گذاشته بود حالت عامل. یعنی معلم خودشو عامل اجرای اراده یه مقام بالاتر میبینه. حالت عامل واقعا خطرناکه، چون دیگه به درست یا غلط بودن کارت فکر نمی کنی. خیلی راحت مسئولیتشو میندازی گردن مقام بالاییت. وجدان خودت کلا خاموش میشه. برای همینه که جنایت‌های جنگی و نسل کشی‌ها بدون وجود حالت عامل نمیتونن به نتیجه برسن. شما وقتی میگی فلانی پیشوای منه، مرجع منه و هرچی بگه من قبول میکنم و انجام میدم، دیگه برای مغز خودت جایی باقی نمیذاری. اون بهت میگه برو مردمو بکش، تو هم میگی خب حتما یه چیزی میدونه دیگه، اگرم کارم درست نباشه اون باید جواب بده نه من. البته میلگرام با طراحی یه ورژن دیگه از این آزمایش نشون داد اگه معلم نقش پررنگتری توی شکنجه داشته باشه نتایج شدیداً تغییر میکنن. توی این ورژن معلم باید خودش دست دانش آموز رو به زور میگرفت میذاش روی یه صفحه تا اینجوری بهش شوک الکتریکی وارد بشه. تعداد معلمایی که تا ولتاژ نهایی جلو رفتن به شدت ریزش کرد، رسید به 30%. چون نزدیک شدن به دانش آموز و دخالت مستقیم توی رنجی که میکشید به خیلیا اجازه نمیداد از بار اخلاقی این شکنجه فرار کنن. کلاً هر چقدر مأمور اجرای حکم دیکتاتور قربانی رو خودی‌تر ببینه، احساس نزدیکی بیشتری بهش داشته باشه، احتمال سرکوب خشونت‌آمیز پایین‌تر میاد. برای همین دیکتاتور از روشی استفاده میکنه به نام غیر انسانی سازی. آدمایی که میخواد حذفشون کنه رو میگه اینا حیوانن، دشمن خدان، نژاد پستن، وطن فروشن، آشوبگرن. اینجوری کوچیک و بی ارزششون میکنه. فاصله بین اینا و اطرافیان خودش رو افزایش میده و بنابراین مأموراش خیلی راحت‌تر اینا رو از بین میبرن، خیلی کمتر دچار عذاب وجدان میشن. مثل همون حالتی که دانش آموز توی یه اتاقه و معلم توی یه اتاق دیگه و بنابراین راحت‌تر دکمه شوک الکتریکی رو میزنه. عامل سوم افزایش تدریجی شدت شکنجه بود. شوک‌ها کم کم زیاد می شدن، 15 ولت به 15 ولت. یعنی هر مرحله نسبت به قبلی فقط یک کوچولو قوی تر می شد. جهش شدیدی نمیتونست اتفاق بیفته. این ترفند هوشمندانه باعث می شد ذهن معلما آروم آروم عادت کنه به رنج دانش آموز. اگه از همون اول یه شوک قوی وارد می کردن و صدای فریاد دانش آموز رو می شنیدن که می گفت قلبم داره اذیتم می کنه، خیلی هاشون می ترسیدن و ادامه نمی دادن. فرقه ها و گروه های جنایتکاری که میخوان آدم کش تربیت کنن دقیقاً همین روش رو به کار میبرن. یعنی از همون اول بهش نمیگن برو فلانی رو بکش. مثلا با حیوانات شروع میکنن از کوچیک به بزرگ تا کم کم عادت کنه به خشونت، بعدش بتونه بره سراغ آدما. هرچند خیلی از دیکتاتورها برای کوتاه‌تر کردن این مسیر مامورای سرکوب خودشون رو مستقیما از بین جنایتکارا و زندانی‌های خطرناک و آدمای روانی انتخاب میکنن. عامل چهارم و آخر هم این بود: فشار ملایم ولی ادامه دار. آزمایشگر چند تا جمله داشت که به ترتیب شدتشون بیشتر میشد. لطفاً ادامه بده، به خاطر آزمایش باید ادامه بدی، کاملا ضروریه که ادامه بدی، هیچ راه دیگه ای نداری، باید ادامه بدی. هر بار که معلم خودداری میکرد از دادن یه شوک قوی تر، آزمایشگر یکی از این جمله ها رو بهش میگفت. چهارمی مال وقتی بود که معلم خیلی دچار تردید میشد که آیا شوک بده یا نده. بنابراین هیچ فشار فیزیکی وجود نداشت. یعنی مثلا نمیتونست یه دونه بزنه پس گردن معلم بگه باید ادامه بدی. حتی یه تهدید خشک و خالی هم در کار نبود. فقط با یه لحن قاطع، با یه برخورد مقتدرانه مجبورش میکرد به اطاعت.
پس از نظر استنلی میلگرام این 4 تا عامل باعث میشن آدمای نرمال از دستورات جنایتکارانه یه دیکتاتور اطاعت کنن. اما حالا بیایید از یه سمت دیگه به ماجرا نگاه کنیم. اونایی که اطاعت نمیکنن چطور؟ اونا چه ویژگی‌هایی دارن؟ توی این آزمایش‌ها همه معلم‌ها زیر فشار شدید ذهنی و عاطفی بودن. هرچی ولتاژ بالاتر میرفت و درد شدیدتری به دانش آموز وارد میشد، این فشار ذهنی هم افزایش پیدا میکرد. You're gonna get a shock, 180 volts. I can't stand the pain. Let me out of You here. can't stand it. I'm not gonna kill that man, eh? I mean, who's gonna take the responsibility if anything happens to that gentleman? I'm responsible for anything that happens here. Continue, please. All right, next one, slow. Walk, dance, truck, music. 375 volts. I think something's happened to that fellow in there. I don't get no answer. He was hollering a less voltage. Can't you check in and see if he's all right, please? کم کم رابطه معلم‌ها با آزمایشگر تیره تر می شد. اعصابشون به هم می ریخت و از این آدم نفرت پیدا می کردن. توی فکرشون یه درگیری شدید بود. از یه طرف دوست نداشتن به هم نوع خودشون آسیب بزنن، ولی از یه طرف دیگه نمیخواستن رفتار بدی با این آزمایشگر مقتدر داشته باشن یا کلاً آزمایش رو خراب کنن. بیشتر معلم‌ها یه جوری این درگیری ذهنی رو تحمل می‌کردن و تا ولتاژ نهایی پیش می‌رفتن، ولی یه تعداد کمی نمیتونستن. این فشار از حد تحملشون بالاتر میرفت و بالاخره یه جایی تصمیم می‌گرفتن خودشون رو از چنگ آزمایشگر پرابهت رها کنن. یعنی دیگه به جای اطاعت محض تصمیم می‌گرفتن از قوانین اخلاقی خودشون پیروی کنن. خیلی جالبه، این دقیقاً همون نقطه‌ایه که قهرمان‌ها متولد میشن. افرادی که جامعه بهشون میگه باید کورکورانه از دستورات مافوقت اطاعت کنی، ولی اینا با یه شجاعت عجیبی در مقابل ظلم ایستادگی میکنن. کاری رو انجام میدن که برای خیلی از آدما ترسناک و غیر ممکن به نظر میرسه. مثلا در مورد نازی‌های آلمان هم همین بود. بیشترشون با وجود اینکه از اون کشتارهای وحشتناک خبر داشتن، از دستورات اطاعت میکردن و چیزی نمیگفتن. ولی خب یه تعداد کمیشون در مقابل اون حکومت شورش کردن. آلمانی‌هایی بودن که با وجود اون همه تبلیغات ضد یهودی، خانواده‌های یهودی رو چندین ماه توی زیرزمین خونه‌هاشون قایم میکردن. با تمام این حرفا ایده استنلی میلگرام مخالفانی هم داره. یکی از مهمترین افرادی که این آزمایش رو زیر سوال برد یه روانشناس استرالیایی بود به نام جینا پری. سال 2004 وقتی پری مشغول نوشتن مقاله‌ای درباره آزمایش میلگرام بود، متوجه شد اسناد دستنویس خود استنلی میلگرام و صدها نوار صوتی ضبط شده در طول آزمایش‌ها توی آرشیو دانشگاه ییل وجود داره و از اون زمان دارن خاک می‌خورن. چند سال زمان گذاشت و همه اینا رو بررسی کرد و به نتایج جالبی رسید. به نظر می اومد میلگرام در مورد آزمایش خودش بعضی جاها یه مقداری اغراق کرده. یه جاهایی کاملا رو راست نبوده. مثلا یکی از پایه‌های اصلی این آزمایش اینه که سوژه‌ها یا همون معلم‌ها باید از واقعی بودن اون شوک‌های الکتریکی که به دانش آموزان میدن مطمئن باشن. اما یه نظرسنجی توی این آرشیو که میلگرام منتشرش نکرده بود نشون میداد بخش بزرگی از معلم‌ها بعداً اعتراف کردن که ما میدونستیم که شوک‌ها واقعی نیست. بعضیاشون هم مطمئن نبودن ولی شک داشتن. حالا یا آزمایشگر و دانش آموز نقششون رو خوب بازی نکرده بودن یا دلیل دیگه ای داشته. پس شاید اون معلمایی که تا 450 ولت پیش رفتن خیلیاشون جزو همینا بودن. یعنی اون اطاعت کورکورانه از اقتدار احتمالاً یه مقداری کمتره از نتایجی که میلگرام منتشر کرده. یه ایراد دیگه‌ای که جینا پری پیدا کرد این بود که آزمایشگر فقط همون 4 تا جمله رو نمیگفت. نوارهای صوتی نشون میداد بعد از شنیدن جمله 4م آزمایشگر که میگفت شما انتخاب دیگه‌ای نداری و باید ادامه بدی، خیلی از معلم‌ها سرپیچی میکردن. میگفتن نه، من حق انتخاب دارم و حاضر نیستم یه شوک الکتریکی کشنده وارد کنم به یه نفر. بنابراین آزمایشگر مجبور میشد فشار بیشتری به معلم وارد کنه تا ادامه بده. حتی بعضی وقتا دستوراتش حالت خشن و تهدیدآمیز میگرفت. جینا پری بر اساس همین اسنادی که به دست آورده بود سال 2013 کتابی نوشت به نام پشت ماشین شوک که بعداً شد منبع اصلی خیلی از مخالفای آزمایش میلگرام.
یکی دیگه از این مخالفا روتگر برگمان نویسنده هلندی بود. برگمان که کلاً نسبت به انسان دید مثبت و خوشبینانه‌ای داشت، سال 2019 این کتابو منتشر کرد. بشریت یک تاریخ پرامید. اونجا توضیح میده که توی حالت عادی آدما در مقابل دستورات یه دیکتاتور به شدت مقاومت میکنن. پس چرا توی آزمایش میلگرام بیشتر معلم‌ها تا 450 ولت پیش رفتن؟ برگمان میگه دلیلش کمک و همیاری بوده. به سوژه ها گفته میشد که این آزمایش برای پیشرفت علم ضروریه و چون این جمله از طرف شخصی با روپوش آزمایشگاهی توی دانشگاه معتبر ییل گفته میشد، سوژه ها فکر میکردن مشغول انجام یک کار علمی خیلی مهمن. بنابراین تصمیم میگرفتن بین صدای دردناک جیغ یه آدم و کمک به دانشمندا برای کشف حقایق علمی دومی رو انتخاب کنن. برگمان میگه این نشون دهنده شرارت ذاتی انسان‌ها نیست، بلکه داره یه نقطه ضعف اساسی توی ذات ما رو نشون میده. اینکه وقتی ما آدما باور کنیم که داریم به یه هدف والا یا یه آرمان بزرگ خدمت میکنیم، حالا این میتونه علم باشه یا دین یا ایدئولوژی‌های مختلف، اینجا ما مستعد انجام کارهای وحشتناکی میشیم. معلم‌ها به خاطر اطاعت برده‌وار شوک نمیدادن، بلکه فکر میکردن با این کارشون دارن فداکاری علمی میکنن، به یه هدف والا خدمت میکنن. پس از نظر برگمان اطاعت آدما از یه دیکتاتور به خاطر علاقه ذاتی انسان به اطاعت کردن نیست، به خاطر تمایل ما آدماست برای همکاری توی یه پروژه مهم. باز یه شخص دیگه‌ای که نگاه متفاوتی به اطاعت از دیکتاتورها داشت، اریک فروم بود، فیلسوف و روانشناس بزرگ. از نظر فروم دلیل اصلی اطاعت آدما از یه دیکتاتور ترس از آزادیه. آزادی یعنی این که من بپذیرم مسئولیت تک تک کارهایی که انجام میدم فقط به عهده خودمه. این ترس خیلی عمیقی ایجاد میکنه، چون دیگه بعد هر اشتباهی نمیتونم بگم مأمور بودم و معذور، باید بار سنگین وجدانم رو تحمل کنم. همینه که خیلی‌ها از این آزادی فرار میکنن. برای هر کسی خیلی راحت‌تره که بگه چون فلان کس، فلان رهبر، فلان پیشوا این حرفو زده، این دستور رو داده، من بدون هیچ شکی انجامش میدم، مسئولیتش هم با خود اون آدمه. اینجوری به صورت ناخودآگاه فشار ذهنی کمتری رو تحمل میکنه. خب حالا سوال میلیون دلاری اینه، چطور میشه جلوی این اطاعت کردن رو گرفت؟ چجوری میشه در برابرش مقاومت کرد؟ هانا آرنت، فیلسوف بزرگ آلمانی، جواب خیلی خوبی براش داره. آرنت که خودش جزو یهودی‌های آسیب دیده از نازی‌ها بود، توی دادگاه آدولف آیشمن شخصاً حضور داشت. اونجا متوجه شد که این جنایتکار جنگی اینطور نیست که یه هیولای عجیب و غریب باشه. یه آدم کاملاً معمولی به نظر میرسید که دائما میگفت من فقط اجرا کننده دستورات بالایی‌ها بودم. این شغل من بود. اگه انجام نمیدادم خودم مجازات میشدم. از نظر هانا آرنت کارای آیشمن بیشتر از این که به خاطر لذت بردن از کشتن آدما یا نفرت از یهودی‌ها بوده باشه، از روی نادونی و بیفکری بود. اطاعت کورکورانه از یکی دیگه. توی کتاب‌ها و مقاله‌هاش اسم این وضعیت رو گذاشته بود ابتذال شر، یعنی وضعیتی که انجام کارهای شرورانه و وحشتناک سطحی میشه، دچار ابتذال میشه. دیگه آدمای عادی این کارهای بد رو انجام میدن، نه فقط هیولاها و سادیستا. و برای اینکه افراد عادی همچین کارایی بکنن، باید دستورات دیگران رو بدون هیچ فکری، بدون هیچ انتقادی، با چشم و گوش بسته اطاعت کنن. از نظر آرنت خطرناکترین اتفاق ممکن فکر نکردن مردمه. میگفت بزرگترین خطری که جامعه رو تهدید میکنه هیولاهای شرور نیستن، بلکه آدمای عادی هن که فکر نمیکنن. امیدوارم از دیدن این برنامه لذت برده باشید. این ویدیو با حمایت شرکت فیوتک ساخته شد، سازنده انواع سنسورهای پیشرفته در جنوب کالیفرنیا. امتیاز سنسورهای فیوتک از نظر دوام، دقت و کیفیت به اندازه‌ای بوده که توی تعدادی از پروژه‌های بزرگ و مهم ناسا هم ازشون استفاده شده. دستگاه‌های شما به هر نوع سنسوری که نیاز داشته باشن شرکت فیوتک طراحیش میکنه و چالش‌های سر راهش هم به بهترین شکل حل میکنه. برای خرید یا
بالا سفارش سنسور و ارتباط با فیوتک میتونید به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو توی دیسکریپشن هست.